Hi guys, welcome to another lesson. سلام، خیلی خوش اومدید به یه درس جدید دیگه. حالتون چطوره؟ امروز میخوام پرده از راز آقای برنز توی انیمیشن سیمپسونا بردارم و در کنار اون میخوایم با هم دیگه کلی لغت جذاب انگلیسی رو یاد بگیریم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید که کلی براتون سورپرایز دارم. توی این قسمت از انیمیشن سیمپسونا که براتون انتخابش کردم، کلی لغت‌های جذاب و کاربردی داره که با دیدنش چند لول توی زبان انگلیسی میتونید پیشرفت بکنید. این انیمیشن یکی از بهترین انیمیشن‌ها برای یاد گرفتن زبان انگلیسیه و بهتون توصیه میکنم که اگر این انیمیشن رو ندیدید حتما تماشاش کنید و باهاش زبان انگلیسی رو تمرین کنید. اگرم بازخوردهای شما برای این ویدیو خوب باشه و درخواستاتون زیاد باشه، سعی میکنم که همین انیمیشن رو ادامه‌ش هم بذارم و قسمت‌های دیگه این انیمیشن هم براتون درست کنم و نکته‌هاشو بهتون بگم. پس تو کامنت ها حتما برام بنویسید که آیا دوست دارید که این انیمیشن رو ادامه بدیم یا نه. اگه که تازه به جمع ما پیوستین، بهتون خیلی خوش آمد میگم. اسم من فرامرزه و هر هفته ویدیویی رو برای آموزش زبان انگلیسی درست میکنم و سعی میکنم توی این مسیر بهتون با یاد دادن زبان انگلیسی با استفاده از انیمیشن ها و سریال ها و فیلم ها کمک کنم. پس خیلی خوشحال میشم اگر که شما هم به جمع ما بپیوندید و روی دکمه قرمز رنگ سابسکرایب بزنید. اگرم که زنگوله نوتیفیکیشن کنارش رو فعال کنید، به محض آپلود شدن ویدیو جدید شما از اون مطلع میشید. خب بریم سراغ درس امروزمون. Let's dive in. اینجا توی این قسمت آقای برنز یک دستگاه ساخته که باهاش جلوی نور خورشید رو بگیره و شهر رو به تاریکی فرو ببره تا مردم شهر اسپرینگفیلد مجبور بشن از برق نیروگاه اون استفاده بکنن. Perpetual twilight bathed in the glow of Burns brand electricity. اینجا میبینیم که داره درباره توایلایت صحبت میکنه. توایلایت یعنی اون زمانی که داره خورشید غروب میکنه و دمدمای غروب که دیگه هوا تاریک میشه رو بهش میگن توایلایت. Perpetual continuing forever in the same way. Perpetual یعنی چیزی که هیچ وقت تموم نمیشه، ابدیه. و بیت هم به معنی حمام کردنه. تو بیت یک وربه به معنی حمام کردن، دوش گرفتن. اینجا آقای برنز داره خوشحالی میکنه چون شهر توی تاریکی ابدی فرو رفته و مردم به خاطر نیروگاه برق و نور دارن. Hello lamp post, what you knowin'? I've come to watch your power flowing. Lamppost, a tall post with a light at the side of roads and in other public places. Lamppost یعنی تیر چراغ برق. و اینجا میبینیم که داره میگه what you knowing. What you knowing روش خاص آقای برنز برای گفتن how are you. اینجا خوشحال آقای برنز و داره با تیرای چراغ برق احوال پرسی میکنه. After all these years, things are finally starting to go my way. Something goes my way, goes according to your plans. وقتی از این عبارت استفاده میکنیم به این معنیه که همه چیز مطابق میل ما داره پیش میره. همه چیز مطابق اون طوری که برنامه‌ریزی کرده بودیم براش داره پیش میره. اینجا هم آقای برنز به خاطر رسیدن به هدفش خوشحاله و داره برای موفقیتش خوشحالی میکنه. چون چند سال بوده که داشته برای رسیدن بهش تلاش میکرده. I see. I think you'd better drop it. I said drop it. Drop یعنی انداختن چیزی. اینجا آقای برنز داره به اون نفر میگه اون چیزی که دستشه رو بندازه زمین و ولش کنه. مثلا وقتی پلیس به شخصی که اسلحه دستشه میخواد دستور بده که اسلحه رو بندازه زمین میگه drop it. ما نمیبینیم داره چه اتفاقی میفته ولی با گفتن جمله drop it میتونیم بفهمیم که کسی با اسلحه داره تهدیدش میکنه. Hey man, are you okay? Won't dignify that with response. Dignify. To cause something to be respected and considered important when that is not deserved. Dignify یعنی احترام گذاشتن. پس وقتی ما میگیم I will not dignify something with a response یعنی ما بهش جواب یا واکنشی نشون نمیدیم چون فکر میکنیم ارزششو نداره که واکنش نشون بدیم.
Mr. Burns has been shot. Just a minute. This isn't Mr. Burns at all. It's a mask. Wait, it is Burns. His wrinkly skin looks like a mask. اینجا توی این صحنه طنز کوچیکی داره و داره به فیلم‌های علمی تخیلی که توی لحظه حساس شخصیت اصلی داستان ماسکشو برمی‌داره اشاره میکنه و اینجا پلیس فکر میکنه که آقای برنز هم ماسک داره، ولی بعد دست زدن به صورتش میفهمه خودشو و میگه His wrinkly skin looks like a mask. wrinkly skin همینطور که تو تصویر دارید میبینید یعنی پوستی که چروک شده. منظور پلیس هم اینه که چون پوستش چروک بود فکر کرد که ماسک روی صورتش داره. I don't think we'll ever know who did this. Everyone in town's a suspect. Suspect. To think or believe something to be true or probable. Suspect یعنی مظنون، مشکوک شدن، گمان. Well, I couldn't possibly solve this mystery. Can you? Yeah, I'll give it a shot. I mean, it's my job, right? وقتی میگیم I'll give it a shot یعنی تلاشمون رو میکنیم که کاری رو انجام بدیم. تلاش میکنیم به نتیجه برسیم. از این عبارت مخصوصا برای موقعی استفاده میکنیم که با چیزی آشنایی کامل نداریم و داریم تلاش میکنیم به نتیجه برسیم. Don't shoot my dad! He's innocent! He wouldn't hurt a fly! Fly یعنی مگس. توی تصویرم دارید عکسش رو میبینید. پس وقتی ما میگیم someone wouldn't hurt a fly یعنی اون شخص آزارش به هیچ کس نمیرسه و آدم متشخصیه. توی فارسی میگیم طرف آزارش به مورچه هم نمیرسه. Say it, Burns! Say I never shot you! Before. Shot? By you, I'm afraid not, my primitive friend. Primitive. Human society at a very early stage of development. Primitive یعنی بدوی، انسان اولیه. آقای برنز برای اینکه به هومر توهین کنه بهش میگه primitive friend تا بگه که اون یه آدم بدوی و بیعقله. Your kind has neither the cranial capacity nor the opposable digits to operate a firearm. Kind, a group with similar characteristics or a particular type. Kind یعنی گونه های مختلف جانوری. آقای برنز هنوز داره هومر رو مسخره میکنه و اونو جزء گونه انسانهای اولیه میدونه. Cranial یعنی قسمت جمجمه. منظور آقای برنز از cranial capacity همون intelligence یا توانایی ذهنیه که هومر این توانایی رو نداره. و منظورش از opposable thumbs انگشت شست دسته که باهاش بتونه تفنگو بگیره و شلیک کنه. With the sunblocker in place in the town aghast, I was on top of the world. sunblocker وسیله‌ای بود که باهاش جلوی نور خورشید رو گرفته بود. aghast filled with horror or shock. aghast یعنی مبهوت، وحشت زده. وقتی میگیم I'm on top of the world یعنی اون لحظه احساس شادی زیادی میکنیم و خیلی خوشحالیم. So I wanted to kick up my heels and indulge my sweet tooth. I feel like celebrating. Oh, it's you. What are you so happy about? I see. To kick up your heels. To relax and enjoy yourself a lot. To kick up your heels یعنی استراحت کردن، ریلکس کردن. وقتی میگیم I have a sweet tooth یعنی میل به خوردن چیزای شیرین مثل شیرینی و آب نبات داریم اون لحظه. و وقتی میگیم I indulge my sweet tooth یعنی به خودمون اجازه دادیم که شیرینیجات بخوریم و ازش لذت ببریم. Yes. That's the one. Smithers had thwarted my earlier attempt to take candy from a baby. Thwart. To stop something from happening or someone from doing something. Thwart یعنی خنثی کردن، جلوی کسی یا چیزی رو گرفتن.
For example, my holiday plans have been thwarted by the strike. یعنی برنامه‌های تعطیلات من به خاطر اعتصاب خنثی شده، متوقف شده. آقای برنز میگه که اسمیتر همیشه جلوی اونو میگرفته که از بچه‌ها آب نباتشون رو نگیره. But with him out of the picture, I was free to wallow in my own crapulence. منظورش اینه اون موقع که اسمیترز اونجا حضور نداشته، دیدیم گفت with him out of the picture. اون حالا میتونسته راحت کارشو انجام بده. والو هم به معنی همون indulge و crapulence هم به معنی خوردن شیرینیجات هست که قبلا بهتون گفتم. I think you'd better drop it. But the old axiom was misleading. Taking the candy proved exceedingly difficult. I said drop it. Axiom, a statement or principle that is generally accepted to be true. Axiom یعنی اصل، قاعده کلی، چیزی که به صورت عمومی پذیرفته شده. آقای برنز داره به گرفتن آب نبات از بچه اشاره میکنه که همه میدونن کار راحتیه. ولی اینجا میبینه که بچه مقاومت میکنه و آب نبات رو بهش نمیده. برای همین میفهمه باورهای قبلیش غلط بوده و خیلی هم کار سختی booده. misleading یعنی چیزی که شما رو گمراه میکنه و بهتون راجع به چیزی ایده غلط میده. Stricken, I lurched forth in search of aid, but finding only slack-jawed gawkers, I gave up and collapsed on the sundial. lurch یعنی حرکت کردن ولی نه به شکل نرمال. اینجا هم چون تیر خورده بود نمیتونست درست حرکت بکنه. گاکر هم یعنی کسی که وایساده و فقط به بقیه نگاه میکنه. slack jawed یعنی کسی که از تعجب دهنش باز مونده. sundial یعنی ساعت خورشیدی که توی تصویر دارید نمونهش رو میبینید که آقای برنز آخر سر روی اون قش کرد. What does indulge mean? A. Wallow. B. Crapulence. C. Thwart. درسته، گزینه A درست میشه wallow. What does primitive mean? A. To stop something from happening. B. Human society at a very early stage of development. C. A group with similar characteristics. بله، گزینه B صحیحه. Primitive یعنی جامعه بدوی، انسان اولیه. What does suspect mean? A. Goes according to our plans. B. Filled with horror or shock. C. To think or believe something to be true or probable. بله، گزینه C صحیحه، میشه to think or believe something to be true or probable. یعنی مظنون، کسی که بهش شک کردن. حتما توی کانال تلگرام به این آدرسی که اینجا هست عضو بشید تا بتونید فایلای درس‌ها رو از اونجا دانلود کنید. خیلی ممنونم که تا این لحظه با من همراه بودید و ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. امیدوارم که مطالب این ویدیو براتون جذاب و کاربردی بوده باشه. یادتون نره که حتما به کانال تلگرامم سر بزنید که اونجا هم بتونید فایلای درس‌ها رو دانلود کنید. اگر از این درس خوشتون اومد اون رو حتما لایک کنید و برای دوستاتون اینو بفرستید تا اونا هم بتونن از این آموزش‌ها استفاده کنن. تا یه ویدیوی دیگه take care and see you soon. The moment you set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really